امروز یه سوال سخت دارم از کالافازا که از بین دو تا از بهترین اسکینای DLQ کدوم انتخاب می‌کنی؟ DLQ زیلات انتخاب می‌کنی یا DLQ میتیکو؟ دوتاشون واقعا قشنگن، کیل افکتاشون قشنگن، سراتیلشون خوبه، اما ظاهر DLQ میتیک خورده بهتره چون که گان میتیکی بالاخره دیگه و اسکوپ بهتری داره. اسکوپش خیلی بازه، اصلا این کار اسکوپ نداره، یه جوری اینطوریه. الان شاید بعضیتون فکر کنید که DLQ میتیک چون که اسکوپ بازتری و بهتری داره پس فاست اسکوپایی که به انمی میزنی بعد بهتر رجستر بشه. بعد دیگه اصلا اینطوری نیستش، حتی از DLQ عادی بدتر رجستر میشه. حالا DLQ عادی خوبه ولی این دو برابر بدتره و ایم اسیست پایینی داره، یعنی رو انمی کمتر قفل میکنه. ولی DLQ زیلات نسبت به DLQ عادی شاتش بهتر رجستر میشه. مثلا الان این داره شما دارن والبنگ میزنم و ایم اسیست داره کمکم میکنه. حالا شما کدوم انتخاب میکنید؟ DLQ زیبای گوگل مگولی اما با یه مشکل خیلی بزرگ یا DLQ زیلات که از لحاظ خوشگلی به میتیکش نمیرسه اما رجستری تیراش خیلی خوبه؟ نظرتون رو حتما داخل کامنت ها بگید که ببینم طرفدار کدومشون بیشتر. امروز یه